سلام. تو این ویدیو میخوایم در رابطه با JWT صحبت بکنیم. اول ببینیم که JWT به چه کاری میاد. ما توی دنیای وب وقتی یک کامپیوتری، وقتی یک موبایلی میخواد به یک سروری یا یک سایتی وصل بشه که نیاز به یک احراز هویتی داشته باشه، اولین کاری که میکنه اینه که یک نام کاربری و رمزی رو ارسال میکنه سمت سرور و سرور این یوزرنیم پسورد رو میاد بررسی میکنه. اگر اوکی بود یک توکن یا یک بلیت امنیتی سمت کلاینت، اون موبایل یا مرورگر یا برنامه وب اسمبلی یا ویندوز فرممون ارسال میکنه. حالا این توکن ممکنه توی کوکی قرار داده بشه که وقتی توی کوکی باشه خب قاعدتا با یک مرورگر تو سمت کلاینت درگیر هست و مرورگر به صورت خودکار این کوکی رو تو ریکوست های بعدی ارسال میکنه سمت سرور. یعنی یه حالت نیمه خودکاری به وجود میاد چون کوکی به صورت خودکار ارسال میشه. ولی اگر یه چیزی مثل نرم افزار موبایلی باشه، یه چیزی مثل واتساپ یا تلگرام یا یک بازی باشه یا یک اپلیکیشن وب اسمبلی باشه، دیگه کوکی نمیتونه به ما کمک بکنه چون دیگه مرورگری در کار نیست. اون موقع باید توکن رو به وسیله روش‌های دیگه‌ای سمت کلاینت بفرستیم. یکی از این روش‌ها که خیلی امروزه پرکاربرد و امن هست، روش توکن JWT هستش. یعنی ما یوزر پس رو چک میکنیم، اگر اوکی بود یک JWT سمت کلاینت میفرستیم و کلاینت با هر ریکوستی که میخواد انجام بده، یه چیزی رو میخواد دیلیت بکنه یا جایی رو میخواد نگاه بکنه، باید این توکن رو باهاش برای ما بفرسته. ما این توکن رو توی سرورمون بررسی میکنیم، اگر اوکی بود عملیات رو براش انجام میدیم. اما JWT چی هست؟ ماهیت JWT دقیقا به همین شکله. شما اینجا رو نگاه بکنید، ببینید یک استرینگ، یک رشته خیلی طولانی هست که با دات از همدیگه جدا شده. یعنی 3 تا رشته هست که با دات از هم جدا شده. اینجا 2 تا دات میبینیم و 3 تا رشته داریم اینجا. اوکی، 1 2 3. اما JWT یعنی چی؟ JWT مخفف جیسون وب توکن. از اسمش مخففه، از اسمش مشخصه که ماهیت جیسونی داره. یعنی چی ماهیت جیسونی داره؟ اگر ما اینا رو از هم باز بکنیم 3 تا رشته داریم، درسته؟ رشته اول رو بهش میگن هیدر، رشته دوم بهش میگن بادی یا پیلود و رشته سوم بهش میگن هش یا سیگنیچر. به چه شکل کار میکنه؟ اگر بخوایم اینا رو باز بکنیم و توش رو ببینیم، هیدرمون یه چیزی شبیه اینه. ببینید اینجا این در واقع داخل این رشته ما هست که جلوتر میگم چطوری این تولید میشه. این داخل این هستش و اینم که هش این دوتا هست. چه شکل هست؟ به این شکل. اولا که به اینا میگن کلیم اصطلاحاً توی JWT. اگه بخوایم سی شارپی بهش نگاه بکنیم، اگر مثلا کلاس شما باشه، اینا مثل یه پروپرتی میمونه. اون تو اصطلاحاً توی JWT به اینا میگن کلیم. یک سری کلیم های رزرو شده توی JWT وجود داره که یکی از اصلی تریناش همینه، یعنی کلیم ALG یا مخفف الگوریتمه که در واقع میاد اون الگوریتمی که این توکن ما باش هش شده یا کد شده رو به سیستم ما اعلام میکنه. دومیش تایپه که میگه تایپ JWT و توی بادی هم یه سری کلیم های رجیستر شده وجود داره. برای مثال من اگه بخوایم لیستش رو در بیاریم، کافیه شما مرورگرتون رو باز بکنید و بزنید JWT register claims. همون هر سایتی بیاد شما باز بکنید قشنگ کلیم ها رو براتون توضیح داده. این کلیم های رزرو چه کلیم هایی هستن. شما حق ندارید توی اپلیکیشن خودتون این کلیم ها رو خودتون دستی و استفاده شخصی ازش بکنید. مثلا میگم ببین، مثلا اینجا کلیم هایی داریم به نام مثلا IAT یا issued at time. در واقع تایمی که اون کلیم، اون توکنمون ساخته شده رو ما باید اینجا ثبت بکنیم طبق فرمتی که براش وجود داره. یا مثلا EXP مخفف expiration time، یعنی تایمی که این توکنمون اکسپایر میشه، مثل تاریخ مثلا انقضای مواد غذایی این چیزا. این کلیم های رجیستر شده و رزرو هستن و توی JWT معنی خاصی دارن. شما نباید از اینها استفاده بکنید. نکته بعد اینه که همونطور که میبینید خیلی خلاصه هستن. چرا خلاصه هستن؟ برای اینکه توکنمون تا حد امکان بتونه کوچیک بشه. خب طبیعتا بعد از اینکه شما کاراتون رو انجام دادید، توی بادی شما میتونید کلیم های شخصی خودتون رو اینجا داشته باشید دیگه. حالا مثلا اینجا یه سری کلیم چیز داره، رزرو داره،
شما میتونید کلیم های دیگه داشته باشید، مثلا ایز ادمین هست نیست، یوزرنیمش چیه، تلفنش چیه، یا چیزی. این کلیم ها رو دیگه خودتون میتونید سمت سرور تولید بکنید و با این توکن سمت کلاینتمون بفرستین. اما تو بخش سوم اگر بخوایم نگاه بکنیم، این یک استرینگی هست که هشینگ این دوتاه. قبل از اینکه درباره هشینگ و الگوریتم این چیزا صحبت بکنم، با دو تا مفهوم اول بذارید آشنا بشیم. نکته اول اینه که ما یک قابلیتی داریم توی دنیای برنامه‌نویسی، در واقع یک روشی داریم که میتونیم هر آبجکتی رو تبدیل بکنیم به رشته‌های قابل چاپ و دیدن. مثلا شما میتونید یک آهنگ رو از طریق الگوریتم بیس 64 چاپ بگیری، یعنی از طریق الگوریتم بیس 64 این آهنگ رو تبدیل میکنی به استرینگ بیس 64، تبدیل میکنی به یه چیزی شبیه این و روی کاغذ میتونی چاپش بگیری. یک نرم افزار یا حتی یک ویروس یا یک فیلم رو میتونی تبدیل بکنی با الگوریتم بیس 64 به یه دونه رشته قابل چاپ و مثلا توی ترمینال یا توی هر چیزی برای شخصی ارسال بکنی. نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که اگر این آبجکت ما کوچکترین تغییری بکنه، مثلا یا یه عکس باشه، یک نقطه اینجا ما براش بذاریم، یک خط بذاریم، یا یک آهنگ باشه، یک ثانیه این آهنگ بالا پایین بشه، یا اگه نوشته باشه یک فاصله اون وسط گذاشته باشه، این استرینگ بیس 64 ما تغییر میکنه. یعنی الگوریتمش جوری طراحی شده که کوچکترین تغییری توی آبجکتمون این استرینگ رو تغییر میده. نکته بعدی اینه که برگشت پذیره. یعنی شما هر آبجکتی رو که تبدیل بکنی به یا انکد بکنی به بیس 64، همون رشته بیس 64 رو میتونی دوباره دیکد بکنی به آبجکتت. پس چی شد؟ این دو طرفه است و برگشت پذیره. میریم سراغ هشینگ. هشینگ چیه؟ هشینگ یه چیزی شبیه بیس 64، یعنی شما این آبجکتتون رو میتونید از الگوریتم های مختلف هشینگی که توی دنیا وجود داره، حدود شاید 10 تا 20 تا یا بیشتر باشه، الگوریتم هایی که میان یک عملیاتی روی آبجکت شما انجام میدن و یک رشته ازش تولید میکنن. ویژگی این هشینگ ها چیه؟ اگر کوچکترین تغییری توی آبجکت شما بیفته، اگر مثلا عکسی باشه، یک نقطه ریزی تو اون عکس قرار داده بشه، یا یک نوشته باشه، یک چیز کوچیکی تو نوشته تغییر بکنه، این رشته هشینگی که اینجا تولید میشه به کل تغییر میکنه. یعنی یک چیز کنترلی است که بدونیم آیا اون آبجکت ما همون آبجکتی هست که قبلا هش شده یا نه. نکته بعدی و خیلی مهمش اینه که برگشت پذیر نیست. یعنی شما نمیتونید این استرینگ هش شده رو اینجا با هر روشی برش گردونید به این کار امکان پذیر نیست. این ویژگی هشینگه. برای همین تو بحث امنیت و این چیزا میگن هیچ وقت شما مثلا پسورد یا رمز کاربر رو به صورت یه تکست معمولی توی دیتابیس ذخیره نکن، بلکه هشینگش رو برو ذخیره بکن که اگر خدای نکرده مثلا دیتابیس شما هک شد، پسورد اون کاربر لو نره، بلکه یه هش بی‌معنی برای اون هکر میشه چون رمز رو نداره و هر موقع شما میخوای رمز رو چک کنی میای دوباره هشش رو حساب میکنی، میری اون رمز رو چک میکنی. این دو نکته شما بدونید، حالا میتونید متوجه بشید که در اصل این JWT به چه شکل تولید میشه. گفتیم JWT مخفف جیسون وب توکنه، پس از دو بخش اصلی که جنسیت جیسونی دارن داره تشکیل میشه. یه دونه هیدرمونه که اینجا جیسونه، این درسته یک جیسونه و از الگوریتم های بیس 64 که توضیح دادم تبدیل میشه به این رشته. بعدش یه دونه دات اینجا قرار میگیره. توی بدنه پیلود یا بادی ما هم یک جیسون دیگه هست که کلیم هامون رو توش قرار میدیم. این کلیم ها گفتم هر چیزی سمت سرورمون میشه که نیاز داریم به عنوان یک توکن به کاربر بدیم. اینا هم از طریق بیس 64 تبدیل میشه به یک رشته. خب طبیعتا هرچی کلیم های ما بیشتر باشه، ما اون درازای پیلودمون استرینگ بیس 64 هم بیشتر میشه. و نکته سوم این بحث هشینگه هست. این هشینگه میاد چیکار میکنه؟ میاد این دوتا رو میگیره و هشش میکنه به این کاراکتری که اینجا هست. وقتی که هش بشه، یعنی اگر این تغییر روش انجام بشه، این کد کامل عوض میشه و در نتیجه این هشینگه یک چیز
کنترلیه برای اینکه ما مطمئن بشیم که داده های جیسون ما هیچ تغییری روش انجام نشده. ولی خب اینجا این مشکلی به وجود میاد. ممکنه یه نفر بیاد این داده ها رو تغییر بده، بیس 64 رو دوباره خودش درست بکنه و هشینگش رو برای ما بفرسته. خب این هشینگ هم طبیعتا درسته، چون الگوریتم‌های زیادی برای هشینگ هست و میاد دوباره هش میکنه و میفرسته. برای اینکه این اتفاق نیفته و این هشینگ مختص سرور ما بشه، میایم از یک روش الگوریتم خاص استفاده میکنیم. برای مثال من برم جلو، ما از الگوریتم خاصی استفاده میکنیم برای هشینگ به نام الگوریتم شا یا SHA 256. الگوریتم های زیادی هست. یکی از ساده ترین و امن‌ترین الگوریتم ها این الگوریتم شا 256. توی اینترنت سرچ کنید براتون میاره، چیز خاصی نیست. ببینید اینجا بزنید شا 256 الگوریتم، خیلی راحت ویکی‌پدیا یا سایت های دیگه میان و براتون توضیح میدن که چطور داره کار میکنه. الگوریتم مثل فرمول داره و تو همه نرم افزارها هم همچین قابلیتی هست. شما هر چیز رو میتونید هشش بکنید با این الگوریتم، به یک رشته رسیدگی و هشش بکنید. اما چی باعث میشه که این هشینگ مختص اپلیکیشن ما باشه؟ خب قاعدتا هر کسی نباید این توکن رو بتونه هش بکنه دیگه. باید یه چیزی باشه این وسط که مختص اپلیکیشن ما باشه و اپلیکیشن ما فقط بتونه اون عملیات انجام بده. برای همین میان این الگوریتم شا 256 رو با یک الگوریتم دیگه به نام HMAC یا HAMC ادغام میکنن و به یک الگوریتم جدید تبدیل میکنن. ویژگی این HMC چیه؟ همین هشینگ شا 256 رو انجام میده، یا شاید هم یه ذره پیچیده تر، ولی با یک رمز خاصی این هشینگ انجام میشه. یعنی چی؟ یعنی اگر این رمز وجود نداشته باشه این خروجی هش رو به ما نمیده. اینجاست که دیگه میتونیم به این توکنمون اعتماد بکنیم. چرا؟ چون این رمز رو فقط اپلیکیشن ما داره، فقط سرور ما داره و وقتی فقط سرور ما داره، فقط سرور و اپلیکیشن ما میتونه این هشینگ رو چک بکنه. اوکی؟ اینجاست که ما از الگوریتمی استفاده میکنیم به نام HMAC شا 256. خب من الان میخوام با ابزارهای خیلی ابتدایی توی دنیای وب بدون اینکه کدی چیزی بنویسم، میخوام یک توکن JWT درست بکنم. اوکی؟ خب اولین کاری که باید بکنیم اینه که جیسون درست بکنیم دیگه. درست؟ من برای اینکه بدونم جیسون هم واقعا درست هست یا نه، یه سایت مثلا سرچ میکنم جیسون ادیتور. خب یه سایت به اسم مثلا جیسون ادیتور، این میاد مطمئن میشه که در واقع جیسونی که ما داریم اینجا میزنیم درسته. الان میخوام اون جیسون هیدر رو درست بکنم برای JWT. چیکار میکنم؟ ما گفتیم مهمترین کلیمی که توی هیدر باید باشه اون معرفی الگوریتمیه که قراره این دو تا بخش جیسون ها باهاش هش بشه. پس میایم کلیم ALG رو میذاریم و اسم الگوریتممون چی بود؟ HMAC شا 256 بود دیگه. درسته؟ شما نباید اینجوری بنویسید، باید مخفف بنویسید. یعنی چی؟ یعنی از این اسش بمونه و اینم اچش میشه HS 256. این یعنی از الگوریتم HMAC شا 256 میخوایم این کار انجام بشه. این از هیدرمون. حالا باید اینو بتونیم تبدیلش بکنیم به بیس 64 استرینگ. درسته؟ میگردیم دنبال یک سایت دیگه ای، میشه بیس 64 انکد که بزنیم، این سایت اولی که میاد میریم داخلش. این سایتیه که بیس 64 رو هم دیکد میکنه هم انکد میکنه. ما تو بخش انکدش میریم، این جیسونمون رو کپی میکنیم میاریم اینور و میزنیم که با UTF-8 برای ما انکدش بکنه. حتما UTF-8 باشه که تو همه چیزا کار بکنه سیستم ها. این ببینید الان بیس 64 این آبجکت جیسونی من هست. درسته؟ اینو من الان کپی میکنم توی یه دونه نوتپد. این نوتپد اینجا میذارم. این اولی. فقط ویژگی که تو بیس تو JWT وجود داره، این دوتا مساوی که آخر بیس 64 معمولا میاد رو شما باید حذف بکنید. بعدش یک دات میزنم. بعد از دات باید بادیمو بذارم دیگه یا پیلودمو بذارم دیگه. درسته؟ میرم حالا جیسون پیلودمو درست میکنم. اینجا مثلا میزنم پیلودمو مثلا میزنم name مثلا کد
یا اسممو میزنم عباس حسن زاده، بعد مثلا میزنم چنل، هر چیزی میتونید بذارید، هر چیزی که نیاز هست برای کاربر به عنوان یک توکن بدید و میتونید اینجا بذارید. کد ایزی ام اس، این دوتا رو من الان گذاشتم. حالا اینم تبدیل میکنم به بیس 64. این قرار بادی من بشه. اینا رو پاک میکنم، اینا رو میذارم، انکدش رو میزنم. این بیس 64 بادی من، اینم بادی من. الان این JWT من آماده است، فقط هشینگش رو هنوز نداریم. میریم سراغ هشینگش رو ببینیم چطور میتونیم انجام بدیم. بگیم ببینیم سایتی هست برای هشینگ، میشه hmac SHA-256 آنلاین. ببینیم آیا سایتی هست، سایتایی هست، ببینیم که انشالله درست باشه. خب ببینید اینجا اگر خب درسته دیگه، این SHA-256 اینجا متنمون رو میذاریم، اینجا کلیدمون رو میذاریم. گفتم باید با یک کلیدی تبدیل بشه دیگه، درسته؟ پس متنی که میخوایم هشش بکنیم چیه؟ متنی که میخوایم هش بکنیم کل این متن است. پس اینو من کپی میکنم، میذارم اینجا. بعد اینجا میگه حالا کلید تو بده، چون قراره با HMAC این کار انجام بدیم. کلید من اینجا 32 تا 1، چون 256 حداقل باید 32 تا کاراکتر باشه. من 32 تا 1 اینجا کلیدمه مثلا. نه تا کلیدهای شما نباید اینجوری باشه، خیلی باید پیچیده باشه. و شای 256. الان میگه کامپیوت کن HMACشو. این الان HMAC من شد. اینو من کپی میکنم میذارم کنارش. الان من توکن JWT رو به صورت دستی درست کردم. برای اینکه ببینیم این توکن درست هست یا نه، یه سایتی هست به نام jwt.io. میتونید به این سایت سری بزنید، خیلی سایت جالبیه. ببینید اینجا JWT رو بهش میدید، اینجا هیدر و پیلود رو بهتون میده. فقط اینجا حتما کلیدتون رو باید اول بذارید. این کلید من 6 تا 1. اینو پاک میکنم، بریم توکنمون رو کپی بکنیم بیاریم اینجا. ببینید اینجا خودش فهمید ALG HS256 قشنگ خوند. ببینید چون بیس 64 دیگه، بیس 64 خیلی راحت هم قابل دیکد شدنه. اینجا نیم و چنل رو خوند، فقط سیگنیچرش رو داره میده این ورید. من شکم به این سایت هست، احتمال داره که درست محاسبه نکرده باشه. من فکر میکنم هش رو اشتباه حساب کردیم، اون سایت ها اشتباه حساب میکنم، ولی این سایت مطمئنه. الان من اینجا 11 تا 1 رو زدم، خود شما هش حساب کرد، یه چیزی اصلا غیر از اون بود، اون سایت اشتباه حساب میکرد. ببینید الان اینجا برای ما حساب کرد بر اساس الگوریتم HS256. یعنی چی؟ یعنی HMAC SHA-256. این الان توکن ما اینجا هم میتونستیم بسازیم، من خواستم دستی بسازم که ببینید چطور داره کار میکنه. پس ما تو بخش هشینگ فقط به مشکل خوردیم و از این سایت استفاده کردیم. الان این توکن منه، من اینو کپی میکنم تا هم دیلیت میذارمش اینجا. این الان توکن من. حالا میخوام ASP.NET Core رو کانفیگ بکنم که از این JWT استفاده بکنه برای احراز هویت. خب میریم یه دونه کرییت میکنیم، یه دونه وب اپلیکیشن ASP.NET Core وب API درست میکنیم. HTTPS نمیخواد، از طریق کنترل باشه API همون، نه مینیمال API. خب این اپلیکیشن من. اولین کاری که باید بکنیم اینه که خب قاعدتا کانفیگ بکنیم دیگه. برای کانفیگ کردن اول باید یک نوگیت پکیج نصب بکنیم به نام JWT. ببینید اینجا سرچ کنید JWT. شما باید اینو نصب بکنید. ASP.NET Core Authentication JWT Bearer. اوکی، اینو نصب میکنید. الان نصب. حالا میریم سراغ تنظیمات. تنظیمات چی بود؟ من قبلا توی ویدیو Authentication گفتم، اینا رو دوباره میگم. این سری مختص JWT. اول میایم میدلویراشو اضافه میکنیم قبل از مپ کنترلر، چون قرار کنترلر ما از فیلتر Authenticationمون بگذره دیگه، درسته؟ اینجا اتورایزیشن رو خودش گذاشته app.use authentication رو فقط ما میذاریم. گفتیم ما authentication داریم و authorization. authentication یعنی اجازه ورود دارد یا ندارد.
آتورایزیشن یعنی حالا که وارد کرده به این بخش دسترسی دارد یا ندارد. بعد اینکه میدل رو گذاشتیم میریم، اگر میدل نمیدونید چیه توی دسکریپشن میذارم ببینید. بعدش میریم سراغ سرویس هاش، میشه builder.services.add authentication. اینجا حتما باید اسکیمایی که میخواد، چون JWT داریم کانفیگ میکنیم، حتما باید بزنید بیرر، حتما همین واژه باید باشه، یا اینکه میزنید JWT default dot authenticate اسکیما که دقیقاً موجودی این یعنی چیزی که توشه همون بیرره. اینجا رو ببینید همون بیرره که اینجا هست، یا دستی بنویسید یا اینجوری کلین کتره. بعد از اینکه اینو زدید باید بزنید دات add JWT بیرر که داخلش یه سری آپشن داره که ما باید اینا رو تنظیم بکنیم به این شکل. خب قاعدتا مهمترین چیزی که باید بهش بدیم اینه که اون کلید است دیگه، اون کلید 32 تا 1 رو باید بهش بدیم که بدونه چطور اون هشه رو بره چک بکنه و بعد مقدار داخلش رو استخراج بکنه. میگیم آپشن دات، ببینیم چیا داره اینجا. توکن ولیدیشن پارامتر، اینو باید چیز بکنید. توکن ولیدیشن پارامتر که در واقع پارامترهایی که برای ولید کردن این توکن اون هست رو باید بهش بدیم. اینجوری میزنیم یه دونه آبجکت توکن ولیدیشن پارامتر باید بسازیم که این پارامترها رو داره. اولین پارامتر و مهمترینش issuer signing key که همون کلیدیه، همون 32 تا کلید یکی که هست اینجا باید بهش بدیم. اینجوری کلیدو که بهش بدیم میدونه چجوری بره اون عملیات هشینگ رو چک بکنه دیگه. باید کلیدو گفتیم داشته باشه، چون با الگوریتم HMAC شادی 256 داریم این کار انجام بدیم. میشه new symmetric security key اگه درست نوشته باشم. بله، میگه یک کلید سیمتریکه. سیمتریک یعنی چی؟ سیمتریک یعنی کلیدی که هم باز کردنش و هم قفل کردنش از یک کلید داره استفاده میکنه. ما یک کلید دیگه داریم به اسم آسیمتریک، یعنی قفل کردنش با یک کلید مجزایی که اصطلاحاً میگن پابلیکی، باز کردنش با یک کلید مجزای دیگه است که اصطلاحاً بهش میگن پرایوت کی. اون برای الگوریتم‌های دیگه‌ای هست. تا اینجا ما چون اچمکیم گفتم چون ساده است به خاطر این مسائلش، چون با سیمتریک کار میکنه. داخلش میگه یک آرایه بایتی به من بده، کلید رو به صورت بایت میگیره نه استرینگ. پس ما باید اون استرینگ 32 تا 1 رو تبدیل بکنیم بهش آرایه بایتی. چطور؟ به این شکل میشه انکودینگ دات، ما اگه خاطر باشه با UTF-8 این کارو کرده بودیم. دات، ببینید اینجا get byte داره که داخل get byte میگه حالا استرینگ تو به من بده که من اینجا 32 تا 1 دارم. خب این سیمتریک انجام تمام، یعنی اطلاعات اولیه، تنظیمات اولیه به همین سادگی. من الان ASP.NET Core رو تنظیم کردم که با یک JWT توکنی که با کلید 32 تا 1 هشش انجام شده رو ولیدیت بکنه و عملیات آتنتیکیشن رو برامون انجام بده. حالا میریم یک کنترل اینجا من درست میکنم به اسم یه API کنترل اینجا من درست میکنم به اسم تست. ما بالا اتریبیوت آتورایز رو میزنیم، یعنی هر کس میخواد تو این کنترل بیاد و دسترسی داشته باشه باید حتما آتورایز شده باشه. درست؟ حالا یه دونه اکشن میسازیم public async task i action result به اسم تست. داخلش چی کار میکنه؟ میگه اوکی، یه اوکی برای کاربر میفرسته، میگه که you are authorized. یعنی هر موقع کاربر این واژه رو ببینه عملا یعنی عملیات آتورایزش با موفقیت انجام شده و تونسته تا اینجا بیاد دیگه. درسته؟ چون کل کنترل ما عملا آتورایز کردیم. اینجا HTTP گتش هم میذارم. این کنترل ماه. من الان میام تستش میکنم، اینو رام میکنم. من API رو با یک اکستنشن VS Code تست میکنم به نام تاندرکلا. این خیلی اکستنشن جالبی هست، شما نصبش کن، خیلی جالب، راحت و
جالب کار میکنه. خب این الان وب من. خب آدرس API من چی بود؟ API بعدش هم که اسم کنترل دیگه، یعنی تست. درست؟ پس میشه اینجا اول ببین آدرسش چیه. آدرسش اینه. میایم اینجا یه دونه نیو ریکوست میزنیم، از نوع گیت هستش، اینه. فقط جای این ویدره میزنیم API تست. الان باید به من آن اتورایز بده دیگه، چون اتورایز نیستم دیگه، هنوز اون توکن رو براش نفرستادم. ببین من میزنم اینجا، ببینید داد به من 401 آن اتورایزد، پیام داد آن اتورایزد. اوکی. حالا میخوام این توکنه ای که اینجا ساختیم رو، اینو دیگه ما اینجا دستی ساختیم، درسته؟ میخوایم اینو برای ASP.NET Coreمون بفرستیم، اون والیدیشنش رو انجام بده و ما رو راه بده، به عنوان یک کلید ازش استفاده بکنیم. میایم چیکار میکنیم؟ میایم توی جیسونمون اینجا یه هیدری داریم، هیدر استاندارد HTTP مونه به اسم authorization. توکن رو باید به این شکل بنویسی. اینجا میزنی بیرر فاصله و بعدش توکن تو اینجا میزنی که ارسال بشه. توکن رو انتخاب میکنیم، کپی توکن رو، بله، میایم اینجا اینو پیست میکنیم. الان سند رو میزنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. باز هم آن آوترایز به ما داد. چرا؟ توی هیدرش که بیایم اینجا رو اگه نگاه بکنیم خطا رو توی هیدر برای ما توی رسپاندش فرستاده. میگه این ولید توکنت ولید نیست برای من. ASP.NET Core داره به توکن ما میگه، داره به ما میگه این توکن چرا توکنی ولید نیست؟ چون که هیچ اکسپایرشنی توش تعریف نکردی. در اصل میگه اینجا که کلیم شما تعریف شده، ببین ما این دوتا کلیم رو داریم، میگه باید کلیم اکسپایرشن رو برای من تعریف بکنه. کلیم اکسپایرشن چی بود؟ همین EXP، کلیم های رجیستر شده خودش. ما یا باید این توکنمون رو تغییر بدیم یا ASP.NET Core رو بگیم که آقا بی خیال اکسپایرشن شو. خیلی ساده میریم توی اینجا که ما داریم تنظیمات رو انجام میدیم، ببینید اینجا ریکوایر داره. ریکوایر اکسپایرشن تایم رو من فالس میکنم، یعنی آقا اکسپایرشن چیز رو کلیمش رو نرو چک کن، اگر نبود هم شما اجازه بده رد شیم. یک بار دیگه اجراش میکنیم. خب میریم دوباره یک بار دیگه ارسال میکنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. دوباره آناتورایز داد به من. چرا آناتورایز داد؟ بریم اینجا بریم خطاش چیه. ببین میگه حالا کلیمی به نام audience emptyه. میبینید the audience empty is invalid. میگه اگه audience شما empty باشه من نمیتونم قبولش بکنم. پس یا باید بریم توی اینجا کلیم audience رو بذاریم توی بادیمون که ما نمیخوایم این کارو بکنیم، یا بریم ASP.NET Core بگیم آقا بی خیال audience هم باشه، میشه require، ببین require audience. اوکی، اینم فالس میکنیم یعنی بی خیال ما شو. این امنیتی که برای سایتمون داریم درست میکنیم عملاً هیچ دیگه، حالا برای آموزش دیگه، حالا مهم نیست. یک بار دیگه رام میکنیم، این سری دوباره توکن رو میفرستیم. من دوباره میفرستم، دوباره به ما آناتورایز داد. بریم ببینیم این سری ایرش چیه. The audience empty is invalid. خب ما که چیز کردیم که گفتیم require audience رو فالس کردیم، یه دونم validate audience فکر کنم داره. بله validate audience هم فالس، یعنی اونم بیخیال شو. هم میگیم توش نباشه مهم نیست، هم میگیم ولیدیش هم نکن، یعنی نباشه خالی هم بود اشکالی نداره. خب میریم یک بار دیگه میفرستیم، بازم خطا گرفت، دوباره خطا. خب خوشبختانه ارور آدینس دیگه رفت. این سری میگه the issuer is invalid. حالا ایشوئر رو داره چک میکنه، میگه ایشوئر توی توکنت باید باشه. میگیم ایشوئر هم بیخیال شو. میایم اینجا میگیم که require، خب اینجا ایشوئر نداره پس میگه validate issuer مساوی است با false. بچه این ایشوئر و آدینس و اکسپایرشن تایم کلیم های استاندارد و رجیستر شده JWT هستن دیگه. من گفتم یه سری کلیم استاندارد داریم دیگه. اینجا اگه نگاه بکنید ببینید JWT رجیستر کلیم اگه سرچ بکنید، همین سایت اول نگاه بکنید ببینید اینا رو دقیقاً از ما خواست، چون استاندارده. ببینید دقیقاً اینو از ما خواست، ما گفتیم بیخیال شو. اینو از ما خواست، ما گفتیم بیخیال شو.
اینو از ما خواست، ما گفتیم بیخیال شد. درسته؟ خب اینم گفتیم فالس. دوباره میریم ببینیم آیا اجازه میده رد بشیم با این توکن یا نه. یک بار دیگه سند میکنیم و این سری اوکی شد. یک بار دیگه سند اوکی. ببینید این سری اوکی you are authorized. ما الان اومدیم یک JWT توکن دستی ساختیم و ASP.NET Coreمون رو تنظیم کردیم که از این JWT استفاده بکنه. حالا چطور توی C# این JWT رو درست بکنیم؟ این هم خیلی ساده هست. من توی همین پروگرام میخوام مثلا این کار رو انجام بدم. اینجا ببینید یکی روش نیتیو خود C# که یه ذره به قول معروف نچسبه، یه ذره سخت ساختنش. یه روش ساده تری هست. شما میاید توی نوگت پکیج، اگه یک بار سرچ بکنید JWT، یه پکیج به اسم JWT که حدود 38 میلیون بارم دانلود شده. من اینو نصب میکنم. بعدش الان اینجا مثلا میخوام یک JWT برای خودم درست بکنم. میشه string مثلا JWT مساوی است با، ببخشید اول میزنیم و JWT creator مثلا میشه JWT dot builder dot JWT builder dot create. یه JWT creator برای ما میسازه. حالا میگیم string JWT مثلا str، این string JWT دیگه میخوایم از اینجا به دست بریم، میشه JWT creator. اینجا ببینید بچه‌ها حالت چیز داره، fluent API خیلی راحت میتونید بسازید. مثلا add claim داره. add claim میگه چیه؟ مثلا name مقدارش عباس حسنزاده، مقدار خودم. دوباره dot add claim channel، درسته، کد easy ms. دقیقا همین کلم هایی که من اینجا ساختم و دارم اینجوری براش میسازم. و بعدش ببینید الگوریتم داره. مثلا ببینید دات اد الگوریتم، ببینم الگوریتم چی داره. ویت الگوریتم میگه با چه الگوریتمی من میام اینو هش بکنم. اینجا باید الگوریتم خوش رو ببینید چیه. میشه نیو اچ مک شا 256 الگوریتم که از پکیج خودش. ببین اینجا الگوریتم های، ببین اینا الگوریتم خود مایکروسافتیه. اگه بخواید از مایکروسافت استفاده کنید برای کار، ما از این استفاده میکنیم که برای خود JWT همین پکیجی است که استفاده میشه. پس میشه اینو میزنیم، میگه از این الگوریتم استفاده کنیم. بعد اینجا کی داره، ببینید سیکرت داره یا کی، ویت سیکرت، اون کلیده رو میخواد. کلیدمون چیه؟ کلیدمون 32 تا 1 بود دیگه. این هم کلیدمون. کلیمون رو درست کردیم، کلیدمون هم گذاشتیم و بعدش میشه بیلد داره، نمیدونم کریت داره، چی داره، بیلدم نداره. ببینیم با چی میسازه. ببین اینجا بچه‌ها نکنید اکسپایرشن تایم داره، اون فلگ اکسپایرشن که تا کی چیز هست. ببین خیلی چیزها داره، خیلی پکیج جالبی هست. ببینیم دیگه چی داره. انکد داره بچه، باید بزنید انکد. وقتی که انکد رو بزنید میاد تبدیلش میکنه به استرینگ JWT و به شما میده. میشه انکد. ببینیم دیگه چی توش میگیره. یه پیلود جدا هم اینجا دارم میتونه بگیره. انکد. من الان اینو رام میکنم ببینیم آیا همون JWT رو بهمون میده یا نه. ببینیم. بله اینو برای ما ساخت. الان توکن JWT ما. بریم تو این سایت بزنیم ببینیم که اینو من نگه میدارم. بیایم تو این سایت اینو میزنیم ببینیم که چیز. اول کلیدش رو میزنیم، کلیدش همینه. ببین بچه‌ها حتی این کاملتر هم ساخت. برای ما این فلگ تایپ رو نداشت، اینو برای ما نداشت، درسته، ولی این برای ما گذاشت. همین الگوریتم H256 برای ما گذاشت، H2 همین مقدار رو گذاشت، کی هم همین سیگنچرش هم ولیده. خیلی راحت شما از این روش تونستید یک توکن JWT درست بکنید. حالا اگر یک موبایل بود شما باید اینو درست بکنید و بفرستید سمت کلاینتتون. کلاینتتون اینو بدونه چجوری مدیریت بکنید، درسته. حالا چطور توی یک نرم افزار این JWT رو بفرستیم و ریکوستامون رو سمت سرور بفرستیم؟ من یک پروژه کنسول درست میکنم. این کنسول
اینجا هم خیلی راحته. ما توی سی شارپ های جدید یه چیزی داریم به اسم HTTP کلاینت، به اسم HTTP کلاینت مساوی HTTP کلاینت. اینجا یه چیزی داره به اسم هیدر، دیفالت هیدر، یه چیزی داره به اسم آتورایزیشن. خاطرتون هست اینجا ما تب آتورایزیشن گذاشتیم، اینا هیدرن دیگه، درسته؟ HTTP هیدر. اینو میایید براش تعریف میکنید، میگید همچین چیزی رو بفرست. پس میایم اینجا میگیم که آتورایزیشن دات، ببینید اینجا پارامتر داره، ببینیم دیگه چی داره، خودش مقدارش چیه. authorization header value میشه مساوی است با نیو authorization header value که دو تا مقدار از ما میگیره. بله دو تا مقدار میگیره. یه دونه اسکیما ما، اسکیما ما همون بیرره که گفتم باید بنویسید، دقیقاً باید بنویسید بیرر یعنی اینجوری بیرر، و بعدش اون توکن رو باید بهش بدید دیگه. توکنمون چیه؟ توکنمون همین بود که اینجا کپی کردیم دیگه. این توکن رو بهش میدید. وقتی که این کار رو بکنید عملا شما HTTP کلاینتتون رو تنظیم کردید که از این آتورایزیشن از این هیدر بره. الان هر چی بفرستید سمت چیز، من الان میفرستم ببینیم دیگه. الان مثلا میشه var respond مساوی است با HTTP client dot get string میکنیم، get string async میکنیم. چه آدرسی رو؟ آدرس این ور چی بود؟ این آدرس ها. چون async await میزنم. خب یه بریک پوینت میذاریم. باید ما همزمان جفتش رو ران کنیم که بتونیم تستش کنیم دیگه. هم باید سرورمون ران باشه، هم چیزمون. اول اینمون ران میشه، استارت جفتش رو با هم ران میکنیم ببینیم که جواب میده یا نه. خب اول صبر میکنیم که وبمون بیاد بالا، هنوز بالا نیومده. ببینید بچه‌ها زده you are authorized. اوکی، به همین راحتی شما میتونید از توکن استفاده بکنید. خسته نباشید تا ویدیو بعدی.